سلام، من 21 سالمه، ساکن تهران هستم. 10 اسفند ماه با علائم تب و لرز، تنگی نفس و سرفه‌های شدید به بیمارستان مسیح دانشوری مراجعه کردم. تست کرونایی من متاسفانه مثبت اعلام شد و عکس رادیولوژی من هم نشون داد که ریه‌هام درگیره. داروهای ضد ویروسی که پزشک تجویز کرده بودن رو مصرف کردم. متاسفانه ویروس پیشرفت کرد و درگیری ریه‌ام بیشتر شد. از آقای هادی روشناس، کارشناس طب اسلامی کمک گرفتم. به من داروهایی رو پیشنهاد کردن که رازیانه، چند تا جوشونده بود و داروهای که ساخته شده طب اسلامی بود رو برام ارسال کردن به همراه دستورشون و من طبق نظر ایشون مصرف کردم و ایشون هر روز از من شرح حال گرفتن، دوز داروها رو جابجا کردن کم و زیاد و در نهایت امروز من 4مین عکس رادیولوژی من گرفتم و خوشبختانه نظر پزشک مثبت بود، مبنی بر اینکه درگیری ریه من رفع شده و سرفه هام کمتر شده. ممنون آقای روشناس.